به نام خدا و با سلام و درود به بینندگان عزیزم در سرتاسر جهان. خب در این برنامه میخوام بپردازم به اهداف پنهان پشت این جنگ اوکراین که شاید تا به حال نشنیده باشین. اول براتون یک کلیپی رو پخش میکنم که آقای جفری ساکس که یک تحلیلگر و سیاستمدار بسیار با شرف آمریکایی است که شخصی به نام ادوارد زیتنیک مصاحبه میکنه باهاش. میخوام این مصاحبه رو پخش کنم تیکه تیکه و براتون ترجمه میکنم. نرفتم قبلا ترجمهش رو بنویسم، اینا وقت پیدا نکردم، همینجا سر ضرب براتون ترجمه میکنم. خب در اصل میریم و به کلیاتش گوش میدیم. بعدش میخوام یه کلیپی رو یا یه عکس رو بهتون نشون بدم و اونجا معلوم میشه که چرا این جنگ اوکراین رو متوقف نمی کنن و چه جریان‌های شیطانی پشتش هست. خب بریم و این رو گوش کنیم ببینیم که چی گفته میشه. We have to start with the war in Ukraine. It affects us all, but your position, I would say it's not exactly as the position of the US government. My position is this war could end soon, even right away, on the basis of reasonable negotiations. خب میگه که بگذارین اجازه بدین درباره جنگ اوکراین صحبت کنیم یا با اون آغاز کنیم. موضع شما موضع آمریکایی ها نیست. خب چیه؟ میگه که موضع من اینه که بخوایم جنگ اوکراین رو تموم کنیم همین الان right away میتونیم تمومش کنیم با مذاکرات معقول و منطقی. The American position is no. The only way this war can end is to defeat Putin. میگه که موضع آمریکایی اینه که ما میخوایم پوتین رو شکست بدیم. To my mind, that is both wrong and completely unrealistic. میگه به نظر من همین که غلطه، همین که توهمیه، فاقد واقعیته. Then Biden says we are going to win 100%. How do you میگه بایدن میگه که ما 100% اینو میبریم. defeat a country with 1,600 nuclear weapons? میگه چطوری میخوان یک کشوری رو شکست بدین، دیفیت، که 1600 تا کلاهک اتمی داره. I don't think the US government has thought this out at all. میگه اصلا من فکر نمی کنم که دولت آمریکا متوجه از چی داره میگه. And I would say the same thing is true of the European Union. هم یه چنین چیزی درباره اتحادیه اروپا هم صدق میکنه. They talk about defeating Russia. Professor, میگه اونا هم فکر میکنن میتونن روسیه رو شکست بدن. خب میگه که استاد 1/3, maybe a little less, of Ukraine territory is occupied by Russia. So insisting on negotiations right now means that Putin is winning. Well, میگه که این ژورنالیست میگه که 1/3 از در واقع خاک اوکراین توسط روسیه اشغال شده. اگر که الان برن پای میز مذاکره یعنی این که پوتین داره میبره جنگو. I already gave my advice many times to the Ukrainian people and government, which is don't get caught in a proxy war. میگه من پیشاپیش یا قبلا راهنمایی هامو به مسئولین اوکراین و اون کسانی که دستن در کار هستن انجام دادم، بهشون راهنمایی کردم توی این جنگ نیابتی بین آمریکا و روسیه خودتون رو درگیر نکنین. Between the US and Russia because your country will be destroyed. برای اینکه کشورتون داغون میشه. And that is the tragedy. و این یه تراژدیه. I said to the Ukrainians, look at Afghanistan. Is that what you want to look at? 15 years of occupation and continued destruction, 20 years basically from the time of the US invasion. میگه که به اونا گفتم نگاه بکنیم به افغانستان، 15 سال جنگ و ادامه دادن تا 20 سال تخریب و جنگ. نگاه بکنیم ببینید چی بر سرشون اومد. Don't do it. نکنید این کار رو. I told them all my life the US has been, quote, helping, in quotation marks, Vietnam, Cambodia, Laos, Iraq, Syria, Libya. What kind of help?
میگه که تمام عمرم مسخره کردم، گفتم آمریکا خیلی کشورها رو کمک کرده، از ویتنام گرفته تا کامبوج و لاوس و لاگوس و عراق و سوریه و لیبی. چه نوع کمکی شما از اینا انتظار دارین؟ This ends up destroying the country. این عاقبتش اینه که کشورتون داغون میشه، تخریب میشه. In the U.S., starting in 1992, the dominant group in American security policy came to believe that the U.S. is the world's only superpower. میگه که در سال 1992 اون افرادی که قدرتمند بودن در سیاست‌های امنیتی آمریکا، این تفکر براشون در واقع ساخته شد که آمریکا تنها ابرقدرت دنیاست. So the whole mindset in the U.S. East Coast elite is the U.S. runs the world and should run the world. پس تفکر این افرادی که در شرق آمریکا نشستن، تصمیم گیرنده ها، منظورش واشنگتن و اینجا هاست، اینه که نخبگان این باور رو دارن که آمریکا دنیا رو داره کنترل میکنه، مدیریت میکنه و این باید ادامه پیدا کنه. آره حرفای نمیدونم چی بگم. Don't you think that Ukrainians, they don't have the right to choose their own future? The Ukrainians have the right to choose their own economic future, their own political future, but not their own military future. میگه که شما فکر نمی کنین که اوکراینیا حق دارن که آیندهشون رو خودشون انتخاب بکنن؟ ایشون میگه که اونا حق دارن که آینده اقتصادیشون و سیاسیشون رو انتخاب بکنن، ولی نه نظامیشون رو. Because choosing their own military future, for example, Ukraine saying, our future is that the U.S. has military bases in Ukraine, is not a choice that Ukraine can make by itself. میگه مثلا نمیتونن میگن که آینده ما اینه که آمریکا بیاد اینجا پایگاه نظامی بسازه. این انتخاب خوبی نیست یا حقی نیست که اونا دارن. That's a threat to Russia. این یک تهدید برای روسیه. I would advise strongly the Mexican government, for example, do not make a military alliance with China. میگه من به مقامات مکزیک شدیداً توصیه میکنم که با چین در واقع همکاری نکنن. That's not your choice. این انتخاب شما نیست. به مکزیکیا داره میگه که مثلا چین بیاد اونجا پایگاه نظامی بزنه. That would be a threat. By the way, if Mexico one day said, we listened to the U.S., they said we can do anything we want. میگه که مکزیکیا که اومدن گفتن ما به آمریکایی‌ها گوش کردیم و آمریکایی‌ها گفتن شما میتونین هر کاری که دوست دارین بکنین. We're free people. شما مردم آزاد هستین. We choose China. ما چین رو انتخاب کردیم as our partner. به عنوان همپیمانمون. I would predict that the U.S. invasion of Mexico would start within about a minute. میگه که من مطمئنم که اشغال مکزیک در ظرف 1 دقیقه شروع میشه. اگر که اونا آمدن چنین حرفی زدن گفتن که ما میخوایم با چین یار و غار بشیم و حالا اونا اینجا پایگاه بزنن این داستانا. I strongly advise the Mexican government not to make a military alliance with China. من شدیداً به مکزیکیا توصیه میکنم که با چینی ها همکاری نظامی نداشته باشن. Professor, how can we understand relatively hawkish position of the European allies? I'm really disappointed in European leaders right now. میگه که ما درباره چجوری این اتحادیه اروپا رو بفهمیم. این آقای ساکس میگه که من خیلی سرخورده شدم از موضع اروپایی ها. Because I know privately they have all sorts of views that they are not explaining to their public. میگه من میدونم شخصا که اونها به مردمشون توضیح نمیدن چی کار دارن میکنن. I've spoken to the heads of government in Europe where they've said to me, for example, NATO enlargement
very bad idea. باهاشون صحبت کردم، اونا میگن که این که ناتو بخواد قدرتمندتر بشه یا بزرگتر بشه ایده خوبی نیست. In fact, Schultz went to Russia in February 2022 and said to Putin, as long as I'm chancellor, NATO's not expanding. میگه آقای شولز که صدر اعظم آلمانه در فوریه 2022 رفت روسیه و به آقای پوتین گفتش که ناتو گسترده تر نمیشه، یعنی گسترش پیدا نمیکنه. حالا ببینیم پوتین بهش چی گفت. And Putin looked at him and said, yeah, how long are you going to be chancellor? پوتین بهش نگاه میکنه میگه که حالا چه مدتی شما میخوای اونجا، شما صدر اعظم هستی اونجا، یعنی I need the United States as my counterpart, not you. من به آمریکا به عنوان طرف مقابل پاسخگو هستم، یا در واقع اونا هستن که باید اینجا بیان حرفی بزنن، نه شما. And he told the truth. This is a U.S. alliance. It's not a German alliance. میگه که این یک همکاری آمریکایی با آمریکاست، نه با آلمان. And the U.S. is absolutely on the hardline side. The real mindset now of the U.S. leadership is we have two enemies that threaten our unipolar world. میگه که توی تفکر آمریکایی‌ها که در رأس نشستن دو تا کشور هستش که یا دو قدرت هست که اینها رو تهدید میکنه. One is minor, that's Russia. یکیش کوچیکه، یعنی بی اهمیته، اون روسیه است. We'll weaken them. We'll have the war for a while. We'll wear them down. But that's a second-rate regional power. اونا درجه دومن، ما تضعیفشون میکنیم، اونا چیزی نیستن. Forget about 1,600 nuclear weapons. They forget about 11 time zones. They forget about some of the largest resource deposits in the world. They forget about the talents of the Russian people. میگه اینا فقط یادشون رفته 1600 تا کلاهک اتمی روسایی که خیلی باهوشن، منابع طبیعیشون و خیلی چیزایی دیگه. All of that. No, Russia, that's a... But we'll weaken them. We'll weaken them. میگه نه اینا اصلا فکرشون نکردن، ما تضعیفشون میکنیم. The one that's terrifying them is China. اونی که خیلی ازش میترسن چینه. They don't quite know what to do. نمیدونن باش چی کار کنن. So right now, one of the arguments is میگه در حال حاضر یکی از اون دلایلی که میارن we need to be tough in Ukraine. میگه ما باید در اوکراین خیلی برخورد شدید و محکمی بکنیم تا چین رو بترسونیم. Show China we mean business. یعنی چی؟ همون کاری که میگن گربه رو دم حجله بکش، این داستان همونه. If we back down now, what's China going to do over Taiwan? میگه اگه ما الان عقب نشینی بکنیم، چین میخواد تو تایوان چی کار بکنه؟ Honestly, Ukraine isn't even the center of attention. واقعیت اینه که اوکراین اصلا مرکز توجه برای هیچی نیست. Ukraine thinks, oh, this is a war about us. No. اوکراینیا فکر میکنن این جنگ درباره ما هستش، یعنی فکر میکنن انقدر مهمن که این جنگ درباره اوناست، یعنی انقدر بدبخت و بیچاره‌ن. First, it's a war to weaken Russia. اول از همه جنگی است که برای تضعیف روسیه، ایشون میگه. In which Ukraine is stuck, losing hundreds of thousands of people and cities, and it's horrible. که اوکراین صدها هزار از شهرونداشو از دست میده و کلی تخریب میشه. But it's not even about Ukraine. ولی درباره اوکراین نیست اصلا. In the twisted mindset of some of these elites, it's about China. میگه در این فکر در هم پیچیده که شعور هم درش نیست، در فکر آمریکایی ها اصلا اینا نیست، فقط درباره چینه، داستان درباره چین دور میزنه. ببینین یه عکس رو میخوام اینجا بهتون نشون بدم. این عکس شخصی هست به نام امیل کاسمن. این کانال یوتیوب داره، ایشون یهودیه، کانال یوتیوب داره و
چند صد هزار فالوور داره، حالا بالای 100,000 دسته که من الان یادم نیست ولی دیدم. ببینین یه برنامه ساخته. تو این برنامه چی میگه؟ Four Jews in charge of the Ukrainian nation. میگه 4 تا یهودی مسئول در واقع ملت اوکراین هستن. خب اسمشون رو میاره. اسمشون چی هستش؟ زلنسکی، اون زلنسکی دیوونه اوا خواهر، و شمیحال که من نمیدونم این اسمشو چجوری باید بگیم، شمیحال رزنیکوف یرمک. خب این برنامه ساخته دربارش. من برنامهشو اینجا پخش نمی کنم دیگه، طولانی میشه برنامه، ولی لینکشو میذارم زیر این برنامه، برین خودتون ببینین چی میگه. در واقع چیزی که گفته میشه اینجا اینه که این 4 تا یهودی از اون یهودیای صهیونیست تا مغز و استخون صهیونیست هستن که اینها نمیخوان این جنگ متوقف بشه، چون خون قدرت جلو چشماشون رو گرفته، خون ثروت و قدرت، و در واقع کل اوکراین رو دارن فدا میکنن. من براتون برنامه ساختم قبلا، گفتم که اینا چه بسا از سرزمین‌های اشغالی رانده بشن و اونجا قراره دل بکنن برن یا دست بردارن برن یا بیرونشون بکنن به هر دلیلی. مقصد بعدیشون اوکراینه. این 4 تا یهودیه تا مغز و استخون صهیونیست، اینا هستن که باعث این میشن که جنگ اوکراین به پایان نره. فقط 4 نفر مسئول 43 میلیون اوکراینی هستن که از این 43 میلیون اکثریتشون آدمای خوب هستن، بخش مهمیشون روسی هستن، یه تعدادشون فاشیست و نازیست و همین صهیونیستا هستن که اینا ضد بشر هستن. در هر صورت با از دست رفتن اینها در واقع به بشریت کمک میشه. اما من واقعا دلم برای اوکراینیای معمولی، برای مردم بدبخت اوکراین میسوزه که تو این دغدغه و تو این افتادن گیر 4 تا صهیونیست که سرنوشت 43 میلیون انسان رو به خطر انداخته. حالا میخوایم بگیم یه بخش مهمیشون انسانن، یه بخشیشون هم نمیخوام بگم حیوان، یه بخشیشون هم جزو شیاطین هستن. خب در صورت حالا متوجه شدین که چرا جنگ اوکراین به پایان نمیره. اینا اولا میخوان زهر چشم بگیرن از چین تو تخیلات خودشون، ولی در پشت صحنه اصلا موضوع چیز دیگه است. موضوع سر این 4 تا صهیونیسته که اصلا و ابدا علاقه‌مند به پایان این جنگ نیستن و وقتی که یک کسی مثل زلنسکی دیوونه رو میذارن اونجا رئیس جمهور بشه و اینو میارنش رو کار تا تاشو بخونین بره. خب عضو کانالا بشین، زنگوله رو فشار بدین، پسند رو همچنین به اشتراک بگذارین، نظرتون رو بنویسین، برای من مهمه. با عشق برای عاشقان ایران. خدا نگهدار.